سلام، خوش اومدید به کانال تلکست و همینطور قسمت دوم برنامه گیم آنالیز. باید بگم یه توضیح کوتاه. ما تصمیم گرفتیم چون اکثرا امکان داره به کنسول دسترسی نداشته باشید یا پیسی خوبی نداشته باشید واسه اجرای بازی‌های روز، یه سری بازی‌های بورد گیم روز رو معرفی کنیم، بازی‌های تخته‌ای، بازی‌های رومیزی که حالا امروز رفتیم سراغ بسته بازی تبانی منتشر شده از زینگو. بریم و برگردیم و بیایم آنباکسینگش کنیم. برگشتیم با آنباکسینگ بسته تبانی. میتونید شکل ظاهریش اینجا ببینید. آنتون چیگوارو، پروفسور، جوکر و جان ویک. خب این بغلا هم میتونید تام شلبی، هانیبال، والتر وایت و جیکسا هم مشاهده بکنید. یه مشکل که این بسته ها دارن اینه که یکم بدقلق باز میشن. حالا بریم ببینیم درباره این بستم صدق میکنه یا نه. بدک نبود یه ذره، ولی باید بروشورش اول یه نگاه بندازیم. بروشور بازی به این شکل هستش، یه خلاقیت خوبی داره توش اگه متوجه بشید. این موقع ورق زدن اگه دقت کنید، نگاه کنید، به این حالته که میده قشنگ اون اسم بازی که تبانیه اینو نشون میده. حالا بذارید یه خلاصه بازی هم ازش بخونیم. تو خلاصه نوشته که یه تبهکاران آدمکشای معروف که میشناسید یک سرقت بزرگ کردن، حالا جمع شدن تا اینا رو با هم تقسیم کنن. کسی برنده است که بیشترین سهمو ببره. شما باید سر کله هم تله بذارید و کمین کنید و دوئل کنید و فلان. هر کس تله‌ای بیشتر ببره برنده است. خلاصه اصل کلامش اینه. پشت بسته هم نوشته، میتونید نگاه کنید. اما بریم خود کارت‌های بازی رو نگاه بندازیم. یه سری کارت که اینجا داره، از این چیزا داره واسه گذاشتن پایه. من اینجا میذارم، فرض مثال یه کارت بذارید بیرون بکشم، مثلا کارت آنتونی چیگوارو، شخصیت دوست داشتنی، میذارمش اینجا. میتونید اینجا ببینید پایه خوبیه، بدک نیست، ولی جنس محکمی نداره، ولی خب خوبه. اما کارت شخصیت ها رو سریع مرور کنیم. شخصیت والتر وایت هایزنبرگ، روش هم که جمله معروفش رو نوشته، من خطر نیستم خود خطرم. شخصیت هانیبال لکتر، تو فیلم سکوت بره‌ها هم دیدیمش. شخصیت جان ویک از سری فیلم های جان ویک. شخصیت آنتونی چیگوارو از فیلم جایی برای پیرمردها نیست. شخصیت پروفسور از سریال محبوب نتفلیکس خانه کاغذی یا لاکاسا د پاپل و مانی هست. تام شلبی رو داریم از سریال پرطرفدار و طرفدارای دو آتیشه‌ای که مخصوصا داره، از سریال پیکی بلیاندرز. اینم که تام شلبیشه. دوباره جان ویک. جوکر رو اینجا داریم. جوکر که شخصیتی که دیگه همه میشناسن، یه دیالوگ هم داره زیرش بکنم، از شوالیه تاریکی باشه. شخصیت جیکسا از سری فیلم اره. خب به نظر اینا عکسای شخصیتاشه و 8 تا شدن. 8 تا شخصیت به اضافه 4 تا کارت کمین. کارت کمین پروفسور، کارت کمین آنتونی چیگوارو، کارت کمین جوکر، کارت کمین هانیبال و آره بعد بگم کلن 4 تا کارت داره، کارت کمین داره واسه 4 تا شخصیت. مثلا واسه شخصیت والتر وایت و جان ویک کارت کمین نداشتن یا تام شلبی. به نظر این یکم نقطه ضعف باشه، چون هر کس شخصیت خودش کارت به قولی کمین داشته باشه بهتره. اما کارت‌ها رو معرفی کردیم، پایه رو هم گفتیم. یه سر بریم سراغ کارت‌های طلای بازی. اول از همه یه کارت تبلیغ گذاشتن، بازی بروک. یک بازی به نظر بچگانه باشه، میتونید با فرزندانتون بازی کنید یا دوستان، آشنا، بچه فامیل. کارت‌های طلای بازی رو داریم که با 5 و 4 و 3 هستن. اینجا مشاهدهشون کنید. هر کس این طلاها رو بیشتر ببره برنده میشه. و پشتش هم که یه سری کارت‌های دوئل هست که حالا من نشون میدم. کارت شریک، دوست و گانه که به نظرم وقتی 2 نفر باقی میمونن میرن توی دوئل دیگه معمولا. این هم کارت هستش. خب این آنباکسینگشه. حالا بازی هم که گفتم یه توضیح کوتاه دادم. این هم چیزاشن، بستش، این هم اینه.
در کل چیز خوبیه، به درد بخوریه. اگه اینو خوندید بعدش میتونید موشک درست کنید یا اینجوری باش بازی مازی کنید و فکر نکنم دیگه چیز خاصی داشته باشه. کارتای طلای بازیه. خوب بازی خوبیه به نسبت به اون پولی که دادید. یک بازی به نظرم باشه که زیاد درگیر قانون نباشه، همجوری اسمش معلومه اینجا میبینیم. تبانی اگه نگاه کنید یه دوتا دست به هم دادن، این طرفش یه تفنگه. به نظرم قشنگ محتوای بازی رو میرسونه. اما اینجور که معلومه، من خوندم از اینجا چیزش، شخصیت ها نیروی خاصی ندارن و میشه گفتش فقط یک شخصیتن که بسته فروش بره و خیلی هم خوب آدم رو گول میزنه. اما بازیش بازی خوبیه و همینطور یک چیزی که نوشته بود که از بازی ددلست الهام گرفته. شرکت زینگو قبلا هم آثار خوبی داره. پیشنهاد میکنم اگه طرفدار سینما هستید و بازی بورد گیم، اینو بخرید و با خانواده و دوستانتون بازی کنید. امیدوارم از برنامه لذت برده باشید. یادتون باشه حتما ویدیوی ما رو لایک کنید، کانال ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای جدید ما رو داشته باشید. اگه دوست داشتید کانال تلگرام و اینستای ما رو هم فالو دنبال کنید. ویدیوهای پیشنهادیمون هم میتونید ببینید. من پیشنهاد میکنم قسمت سوم، جدیدترین قسمت پیشنهاد سرآشپز رو ببینید که فیلم آنکات گیمز رو توش معرفی کردیم. تا یه گیم آنالیز دیگه که امیدواریم بازی شاهزاده پارسی باشه. خدا نگهدارتون.